بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا إخواني المجاهدين في سبيل الله بأنفسهم وأموالهم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين، والصلاة والسلام على رسوله وآله، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. در عرایض هفته قبل گذشت که انسان را بدنی و روحی، تنی و روانی و این موجود عجیب به نام انسان و بشر و آدم ترکب یافته است از بدن و روان. در این جمله می توانیم امشب به این بحث متعرض بشویم از آیات و روایات و کلمات علمای اخلاق چنین برمی آید که انسان دو حرکت دارد. یک حرکت مربوط به بدن و تن انسان است و یک حرکت مربوط به روان و روح انسان است. حرکت بدن حرکت استدارایی است و حرکت روان حرکت مستقیم. حرکت بدن حرکت جبری و غیر اختیاری است، اما حرکت روح حرکت اختیاری و ارادی است. حرکت بدن انسانی عبارت از حرکت‌های دیگری همانند حرکت‌های دیگر موجودات، که موجودات عالم اعم از جمادات و نباتات و حیوان و انسان در ضمن اونها همه متحرکند، همه از مبدأ شروع به سیر کرده اند و دوباره به همون مبدأ بر می گردن و این حرکت از اونها متکرر است. انسانی که متولد شد متحرک است، حیوانات متحرکند، جمادات متحرکند و در سیرند، از مبدأ شروع به سیر کردند. از مواد خاک مبدأ همه حرکت‌های جسمانی که حرکت جوهری نیز نامیده می‌شود، مبدأ همه حرکت‌های جسمانی یعنی غیر روانی از زمین است و منتهای این حرکت‌ها دوباره به سوی زمین. منها خلقناکم و فیها نعیدکم. از مواد زمینی جنسی به نام آهن اگر چنونچه شروع به حرکت کرد، به تدریج معدنی می شود و از اونجا استخراج می شود و آهن و به شکلهای مختلف در می آید و دوباره می شکند، خراب می شود، در جای نمناک می افتد، می پوسد، دوباره به زمین بر می گردد و خاک می شود. این جماد است که از خاک حرکت کرد و دوباره به خاک برگشت. نباتات چنین حرکتی را دارند، از مواد زمینی به وسیله بذرها و تخمها و دانه‌ها از زمین شروع به حرکت می‌کنند، رشد می‌کنند، نمو می‌کنند
علفها و سبزیجات می روید و بالا می آید و صحرا سرسبز می شود و پس از مدتی موقع خزان می رسد، می خشکد، می شکند، می ریزد، می پوسد، سیاه می شود و دوباره به زمین بر می گردد. یک حرکت قوس صعودی و نزولی انجام داد، از زمین حرکت کرد و به زمین برگشت. والذی اخرج المرعا فجعله غثاء احوا. خدا اون خدایی است که مرعا را از زمین حرکت داد و مرتع و نباتات را حرکت داد. فجعله غثاء، سپس او را پس از این که سرسبز شد غثاء کرد. علفهای خشکیده، شکسته، ریخته شده، احوا، و سپس باران بر اونها بارید و سیاه شد و پوسید و زمین شد. حیوانات و نباتات همینطور از زمین حرکت می کنن. گاهی دائره زیق و گاهی دائره وسیع است. دانه خرما و حصه زردالو و حصه سیب از زمین شروع به حرکت می کند و پس از مدتی درخت است و پس از مدتی سیب است، به اونجا می رسد. سیب وارد بدن انسان و حیوان می شود و حیوان می میرد و می پوسد، دوباره به زمین بر می گردد. و گندم از زمین حرکت می کند و اون گندم در بدن حیوانات، گاو و گوسفند، وارد می شود و از اونجا جزء بدن انسان می شود و از بدن انسان گاهی جزء بدن گرگ و شیر می شود و از اونجا می میرد، دوباره به زمین بر می گردد. و گاهی مسیر حرکت خیلی طولانی. اینها حرکتهایی در جوهر و این حرکت بدن انسانی در این حرکات تابع اون موجودات دیگر است که در مسیر این حرکت به ارادت الله انجام می‌گیرد و هیچ وابسته به اراده موجودی نیست. این حرکت حرکت طبیعی، حرکت تکوینی و حرکت غیر ارادی بر تمام موجودات عالم، این چنین حرکت حاکم است. حرکت دیگری انسانی دارد، این مهم نیست. انسان در این حرکت با حیوانات دیگه شریک. ما به الامتیاز انسان و حیوان این حرکت نیست. ما به الامتیاز انسان و جمادات و نباتات این حرکت نیست. حرکت دیگری دارد که امتیاز انسانی با اون حرکت، و اون حرکت روان انسانه و روح انسانه. از اون روزی که روان انسانی تفکری برش پیدا شد، ممیز شد، این روح پس از آنی که در کودکی به مرحله تمییز رسید، شروع به حرکت و تکامل میکنه. این حرکت روان انسان است، اما ارادی و اختیاری تا شما او را به کجا حرکت بدید، تا این ماشین را به کدام طرف برانید، تا این تیاره را به کدام سو ببرید. این حرکت روانی انسانی در مسیر تکامل در اراده انسان است و در اختیار این انسانه. اگر چنونچه این روح را در یک مسیر الله و تحت برنامه الهی و برنامه آسمانی قرار بدهد، این حرکت مانند اون تیاره است که رو به بالا برود. این حرکت حرکت قوس صعودی میشه. وقتی که یک انسانی در تحت چنین برنامه بخواهد حرکت کند، از همه حیث این حرکت در اون کانالی که بشر میخواهد او را از اونجا به الله برساند، انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اونقدر سعی کنی و حرکت کنی و تکامل و علو پیدا کنی تا ملاقات کنی پروردگار را. این حرکت تکاملی روح انسانه. در این حرکت قدم های انسانی و پله های حرکت انسانی
اندیشه های صحیح انسانه، کردار صحیح انسان است. هر اندیشه صحیحی که سازندگی بر خود انسان دارد و بر جامعه انسانی که از مغز انسانی ترابش می کند، این یک قدم انسان را بالا می بره، 10 قدم انسان را تکامل می ده. این حرکت تکاملیه، انجام هر واجبی یک قدم بالا رفتن است، ترک هر محرمی یک قدم بالا رفتن است، هر مخالفت هوای نفسی تکامل است و از انسانیت دون بالا رفتن و به فرشته نزدیک شدن است. این حرکت، حرکت مؤمنین است و متقین است و مجاهدین است و عارفین و الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. آنان که در این راه کوشش دارن، البته ما هدایت می کنیم او را، لنهدینهم، هم لام است هم نون تأکید ثقیله، اون هم نه به یک راه، به راه های مختلف هدایت می کنیم، به سبل، اون هم نه مطلق سبل، سبل مربوط به خودمان. این حرکت تکاملی انسان. و ذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا و رفعناه مکانا علیا. دو پیغمبر که زنده زنده به عالم بالا رفتن، ادریس است و عیسی، اینا تکامل روحی داشتن. و کان یصعد من عمل ادریس الى السما بقدر جمیع اعمال العباد فی عصره. در پیشگاه پروردگار شبان روز از عمل ادریس اونقدر اعمال صالح بالا می رفت که تمام عصر او، افراد عصر او اونقدر اعمال نداشت. این تکامل انسانه. این حرکت در مدرسه های اسلامی، ایمانی، تشیع پرورانده می شه. این حرکت مال شما هاست فرزندان قرآن. دنیا از این حرکت محرومه. دنیا راه این حرکت را نتشیدن، بگذارید سوار تیاره بشوند و برن بالا و بیان پایین. این حرکت نیست، این تیاران نیست. تیاران حرکتهای روحانی انسان، حرکتهای شماست که بروید بالا. اعمال شما در این حرکت قدمهای شماست، آیات قرآنی قدمهای شماست، رو به بالا رفتنه. تا اونجا میرسد در این حرکت بشر، لم یزل یتقرب الی العبد بالنواقل حتی اکون سمعه الذی یسمع به و بصره الذی یبصر به. اونقدر بنده من به واسطه غیر واجبات به سوی من نزدیک میشود. همه قناعت به واجب، اگه سر یه سفره بنشینید فقط اون چی که ضروری بدن است، یه لقمه نون میخورید، ولو غذاهای رنگین باشه، همون یه دونه یه نانی و بس، از هر چیزی یه لقمه. میگید اینا هر یکی یه ویتامین خاص داره برای بدن من. اعمال، مستحبات، مکروهات، ترک مکروهات، هر یکی برای روح شما نوعی تکامل میبخشه. باید انجام بدید انسان ذات الابعاد بشید. ما انسان‌های یه بعدی، نصف بعدی، که به تعبیر مرحوم یکی از بزرگان گفته تا در عمرم فقط 2 انسان و نصف دیدم و دیگر در روی زمین انسان ندیدم. تکامل روحی و تقرب الی العبد بالنوافل، اونقدر بنده من به سوی من نزدیک می شود تا وقت که بگوید الله، در برابرش میگویم لبیک عبدی. ای خدا این چه مقامیست؟ ای خدا برای این مقام آمدیم به دنیا. چرا غفلت کردی؟ چرا خودمون رو گم کردی؟ چرا راهمون رو گم کردی؟ چرا متنبه نمیشیم؟ چرا این قلب مریض شده و بیمار شده و صحت نمییابد؟ کو اون انفاسی که بر این بدنها و روحها و کالبدها روح نوی بدمد و انسانیت ما را زنده کند؟ اسألوک بحقک و قدسک و اعظم صفاتک و اسمائک.
ان تجعل اوقاتي من الليل والنهار بذكرك معموره وبخدمتك موصوله واعمالي عندك مقبوله. این جمله را میخوام بگم حتى تكون اعمالي واورادي كلها وردا واحدا. در این حرکت مستحبات شما واجبات میشه، غذا خوردن شما عبادت است، زیرا که میخورد تا بنویسد، میخورد تا بگوید، میخورد تا بکوشد، میخوابد تا استراحت کند و این بدن نیرو پیدا کند، بلکه در راهش فدا بشود. مستحبات ندارید، همش واجبات است. تمام اعمال این انسان حرکت الالله است. حتی تکون اعمالی و اورادی کلها وردن واحدا. خدایا اونقدر مزرع دل مرا آباد کن تا تمام اعمالم و وردهایم و اعمالم برگردد یک ورد بشد و یک عبادت بشد. همه عبادت این مرحله تکامل شما. آری انسان مؤمن مقتدر است. از اون مرحوم پرسیدن شما کارای مباح انجام میدید؟ مکروه انجام میدید؟ حرام؟ گفت من غیر از کار واجب شبانه روز هیچی انجام نمیدم، هر چه انجام بدم واجبات. خوردن، خوابیدن، نه همه مقدمه الواجبه. شما در میخونید در اصول مقدمه واجب واجبه، تمام اینها مقدمه جهاد شماست، اعمال صالحه شماست. این یه حرکتیست برای انسانی، حرکت روحی. این حرکت حرکت استداره نیست، مستقیم شمس وجود شما میرود تا اونجا که به الله برسد. و الشمس تجری لمستقر الله. فقط این شمسه، فقط این منظومه شمسی است که میگن یه حرکت مستقیمی داره. سابقا لمستقر را یه جور دیگه معنا میکردن، روی هیئت جدید ثابت کردن این شمس یک حرکت مستقیم داره به سوی یک ستاره به نام ستاره وگا، تا به اونجا برسد شاید دیگه نورش از بین بره و قیامت ظاهر بشه. و شمس و تجریل مستقر الله، ذلک تقدیر العزیز العلیم. شمس وجود شما جریان داره، استقرار پیدا می کند اونگاه که ملاقات الله حاصل بشه. امید است انشاءالله توفیق پیدا کنیم تنبه که ما هم در راه الله قدم برداریم. این قوس سعودی انسانه، در حرکتش مستقیما به سوی الله. و اگر انسان روح خودش را در مسیر این حرکت که باید برود، اگر در اون راهی که باید بره واقع نکرد، در ابحاث قبلی گفتیم روح آزاد بشه، ولش کنه انسان. مثل یه بچه اگر آزادش گذاشت و ولش کردن، انسانی را رها کردن هرچه بخواهد بکنن، این میشه کلب هراش. این کلبت که اگه تعلیم شد تعلمونهن مما علمکم الله، به اون سگ قرآن میگه اگر علم آموختی، اگر حیوانی را بخواهد بکشد پاکیزه است، تزکیه میکنه، خود نجس العین است، اما موجودات و حیوانات را پاک میکنه. چون تعلمونهن مما علمکم الله. اما اگه رها کنه، ولش کنه، میشه کلب هراش، یجب و قتلو، این حکمش. اون وقت این قوس نزولیه، هر اندیشه ای از این انسان یک قدم پایین و به طرف درک رفتن است. هر عملی سقوط است، هر گناهی سقوط است. این انسان اینجوریه، شروع میکنه به سقوط پیدا کردن. در روایت دارد قد یتکلم العبد بکلمت فیسقط مقامه عند الله ما بین السماء والارض. گاهی بنده من یک کلمه حرف میزند که مقامش در نزد من ما بین آسمان و زمین سقوط پیدا میکند و من نمیفهمم این سقوط را کرده. وای بر اون انسانی که گناه کند و نفهمد گناه کرد.
وای بر اون انسانی که جرم کند و مطلع از جنایت خود نباشد. من عصى الله، من اذنب لله، روایت عجیبی، من اذنب لله. با شما چقدر فرق داره؟ میتونم این کار رو انجام بدم. این کار کار علی ابن ابی طالبه که وقتی که بر دوش خودش بیل را میگذاره از کوچه رد میشه، در باز میشه، یهودی میاد بیرون. این کیه آقا؟ کار میکنی؟ بله. روز از اول تا آخر روز چند کار میکنی؟ 10 تومن، 20 تومن، آخر 5 تومن. بسم الله وارد میشه، مشغول کار میشه. او آهاست، اون روحش مرباست. شما مربا میخورید، او مرباست، خودش تربیت شده. خودتون رو تربیت کنید، خودتون رو تکمیل کنید، این نفس را نفس انسانی کنید. خیلی نگذارید آزاد بشود، نگذارید آزاد بماند. ای شاگردان مکتب قرآن، به خدا اگر روحتون رو تکامل بخشیدید، مملکت را به کمال خواهید رسوند. وگر نه اسیر نفس باشید، آن کس که اسیر نفس است اسرا را نمیتونه آزادش کنه. این روایت را از من لا یحضره الفقیه باز کنید بخونید. همه تون لابد خوندید، شنیدید، الحمدلله تو سر منبران گفتید. وقتی که عیسی و یحیی اون زناکار را تا نیمه بدن دفن کردن و دامنها پر از سنگ خواستن بزنن، مردم منتظرن که عیسی و یحیی سنگ بزنن، دیگران هم بزنن به این مجرم را تنبیه کنن و سنگسارش کنن، زیرا که اسیر نفس شد. گفت یا یحیی لی الیک حاجه. چی حاجتت؟ یا مذنب چی حاجتت؟ یا عیسی. گفت اگر کسی مثل من گرفتار گناه است، به من سنگ نزند، زیرا که او خود ناپاک است و چگونه ناپاک ها را میتواند پاک کند. آقایان عزیز، اون مطالبی که سر منبر به دیگران میگویید، اول بپایید که خود اون را داشته باشید، و الا بی اثر خواهد، اثر نمی کند. گفت حرف خوب میزنید، هر کس گناه کرده سنگ نزنه. همه سنگ رو ریختن و رفتن، عیسی موند و یحیی. اینا میخوان او را سنگسار کنن. یحیی آمد جلو، یا مذنب اذنی، ای گناهکار معلوم میشه تو متنبهی، موعظه کن. گفت یحیی برو اسیر نفس مشو، زیرا که اسیر نفس شدم به این روزگار افتاد. تو هم برو و از اسارت نفس بیرون برو. و اسألک بحقک و قدسک و اعظم صفاتک و اسمائک ان تجعل اوقاتی من اللیل و النهار بذکرک معمورا. اللهم عمرنی ما کان عمری بذلة فی طاعتک. چه عبارتی بسیار عجیبی در دعای مکارم الاخلاق بخوان. عمرنی ما کان عمری بذلتن فی طاعتک. خدا تا اونگاه که این سهله عمر من مبذول در طاعت تو باشد ادامه ده و زندم نگه دار. فیدا کان عمری مرتعل شیطان. اونگاه که عمر من چراگاه شیطانی شد و شیطان از وجودم استفاده کرد، فقبضنی الیک قبل ان یسبق الی مکتک او یستحکم علی غضبک. نفس انسانی، روح انسانی دو سیر دارد، بدن انسانی سیر استداره، روح انسانی سیر الالله هست. یک طرف سیر الالله و یک طرف درکات از هم درجات و هم درکات. در 21 ماه رمضان که علی از دنیا رفت، همون شب حسن ابن علی شمشیر بر ابن ملزم ملعون زد، دو روح بزرگ یکی در عالم اعلا پرواز به بالا کرد، یکی از همونجا به ته درکات جهنم سقوط کرد. لیهلک من هلک عن بینه و یحیی من حی عن بینه.
پروردگارا به حق اون کس، به حق اون امامان که ما به طمع وجود او به حوزه علمیه قم آمدیم، ما برای فرا گرفتن هدف او به حوزه قم آمدیم، ای الله مهربان قبول کننده بندگان. یه جای بالای برو، تپه‌ای رو کن به طرف کعبه. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان، با الله سخن بگو. خدا ما از راه دور از کوه حرا شنیدیم یک موجودی، یک انسانی گفت مردم جهان بیایید زیر پرده اسلام، آمدیم فآمنا فاغفر لنا ذنوبنا. پروردگارا به حق اهل بیت عصمت و طهارت که ما در زیر سایه اونها اسلام انتخاب و اختیار کرد و به طمع این که ما را بپذیرند، ای ولی است، ای کسی که امروز دنیا همه به وجود و نظارت تو سپرده شده است، آقا هر کجا هستیم مطمئنیم عرایض ما به حضورت میرسه. ای ولی است، همچنون که زیر سلطنت تو، زیر نظر تو، اشراف تو این مملکت قیام کردن و در قیامشون پیروز شدن، ای ولی عصر قسم به مادرت زهرا لطفت را از ما مبر، زیرا که مملکت ما رفت رفت بحرانی تر و نیاز ما شدید تر می شود. عنایتی به ما بفرما، توفیقی به ما عطا کن. این شاگردانت آقا فراموش نکن، این سربازان تا آقا فراموش نکن. آقا ما اون همت نداریم که با نفس اون چنون مجاهده کنیم مثل سلمان و ابوذر پیش برویم، والله ما عاجزیم. قسم به مادرت، سوگند به مادرت، اظهار لطف کن، دست ما را بگیر و نیرو به ما عطا کن و ما را پیش ببر، ما را فراموش مکن. بخواهید آقا اصرار کن، در دعاها زیاده، بنده ای از بندگان خدا بر او اصرار نکرد.